سلام علیکم. و من انشالله درجات آقای رئیسی رو عالی کنه. چند تا نوه دارن ایشون؟ 5 دیگه به من ایشون گفت من ساعت 3 از سفرم کجا آمده بود، گفت دیدم دیگه نمیشه اینجا من بخوابم، بنا فرداش بره کرج. گفت همون شبانه رفتم کرج، یه 2 ساعت اونجا استراحت کردم که صبح سر حال بزنم از سفر روسیه برگشته. این همه زحمت به خانم والده ایشون هم از طرف ما تسلیت بگیر. خدا انشاءالله به شما صبر و سکینه عنایت کنه.